بسیار احتیاط پیش میرن. دایشیان در ولسوالی دهبالای ننگرهار در دام قهر سیلاب افتادند. روستا و روستای نظامیان در حال پیشرویند. فرماندهان نبرد از نقاط حاکم نیروهای زیر فرمانشان را دستور میدهند. برای اینکه میگویند داعش تا آخرین نفس میخواهد برزمد، فرمانده عملیات ضد داعش تلاش میکند از تکتیک های ویژه کار گیرد. اولی تپره بگیره او اولی تپره بگیره او پوستر بگیره استقامت گرگوری با کمال چی میشه با دو می تپره بگیره دو می تپره بگیره که از استقامت چی داشت وانو صاحب دیگه شروع بکنی گفتیم صاحب مفهومیت آماده است اکمالاتش مکمل شوه که با در جریان حرکت خدای ناخواسته به کدام مشکل نباشه برات پیدا نشه چیز اگر مشکل باشه هدایت باشه ما در خدمت نباشه موافقت تا می خواهیم تا امر بادی که برات امر داده میشه بیادر دایشیان در تپه‌ای در روستای گرگورای قرار دارند. بخشی از نیروها از طریق سرک وارد عمل می شوند و بخش دیگر نیروهای پیاده از طریق تپه‌زارها. نه اونم دایشان. از چند تپه برآمد. کار به اینجا می کشد. داعش می آید و رو در رو می جنگد. فاصله ایشان کمتر از 100 متر است. آخ یک شب کی گرفت؟ نظامیان تپه‌ای را که داعش در اختیار دارد تصرف می کنند. شمار از داعشی‌ها کشته می شوند و شمار دیگرشان هم فرار می کنند. فرماندهان نظامی هشدار می دهند که تمام مخالفان مصالح دولت در ننگرهار این گونه از بین خواهند رفت. از تمام امکانات که به دست دارم از اونا باید در مقابل از یا استفاده شود در نابودی از یا در محو بودن از یا استفاده شود و شما عملا دیدین در ولسوالی دیبالا و در ولسوالی کورت که به اینا چه رقم برخورد صورت گرفته. حالا که نیروهای افغان عملیات گسترده را علیه داعش برا انداختن و زمانی که داعش از این مناطق تصفیه شود و متواری شوند از اینجا دیده شود که آیا نظامیان افغان برای دوامدار این ساحات را حفظ خواهد کرد؟ آیا طالبان جای داعش را در این مناطق نخواهد گرفت؟ 30 سال میشه که پاکستانی افغانستان تنها نگذاشتین، همیشه بالاش امویچی را روان کردین نیروهای جنگی خوده که در افغانستان از صلح و ثبات برقرار نشه، مگر ما کوشش میکنیم با امید پروردگار که دیگه دست پاکستانش هم قطع شه و دست غلامای حلقه به گوش شه. در جریان این نبردها از شمار تلفات نظامیان افغان گزارش نشده است، اما بیش از 10 نظامی افغان در این عملیات زخمی شدند. به گفته فرماندهان نبرد، داعش مکاتب، مساجد و مراکز صحی را سنگر ساخته و به همین دلیل نظامیان افغان با تدبیر اقدام می کنند تا جلو خسارات را بگیرند. پس از دهبالا هدف این نظامیان و رسولی اچین است. اچینی که هنوز داعش بر بخشای آن فعالیت دارد.